نکته چیک بهترین در اقتصاد کرز از غلی که ساز اسپینسازی اتفاقا پتا یا تزرسدن نازرسدن نه دی توفیق پشرف حاصل بین میرا استاد آیت الله مرتضوی دک اصول فقه کیوں سے نا آقای ازغدی ہیں چی استادی میں اس غم کے تصور سے لرزتا ہے میرا دل جو لوگ مسلمان تھے سب ہو گئے باطل نام ان کے تبرئے میں کیا کرتا ہوں شامل محسن کے بھی قاتل ہیں وہ زہرا کے بھی قاتل سالی که 6 ماهش عزاداریه اصلا اون عزاداری دیگه ارزشی نداره اصلا مردم حوزه باقا همه سال عزاداری داریم میکنیم هی هم ایام خلق میکنن ایام محسنیه باز خلق شده اختراع شده ایام محسنیه روز دیدم یک کتاب اینقدر برای حضرت محسن کسی که به دنیا نیامده کتاب با این قطر بعد از همون طرف پرسیدم شما برای حضرت زهرا سلام الله علیها کل کتابایی که چاپ کردید به این قطر نمیرسه چجوری برای حضرت محسن این با این قطر کتاب در آوردی؟ دتن کو مشهد حوزیان و طلبه این از غدی در ساعت شاد بین مدرسه سلیمانی آذربایجان کنتا پته آنچین Yunus de Irani Doktor Azghadi ka savdestin çukde de pata çetkunuz Hazreti Muhsin de Doktor Azghadi buz danishgi professor chancellor chigin maya Tehrani duz log hachiz nalla Hazreti Muhsin fiqh begadiya shubhat asbin بچه‌ای که به دنیا نیامدن این قطر کتاب نوشته روز دیدم یک کتاب اینقدر برای حضرت محسن کسی که به دنیا نیامده کتاب با این قطر adun inhe dunis ana tonian majaz yang circunstance yo kintes qabul base chairman la financie finan kinti khoshi amma fiaq badod nashacha midune اولا این که ایام خلق می شود خب می بینید حرف اول اینه که نخیر ایامی خلق نشده است در این ایام یک اتفاقی افتاده است نهایت امر این که فرض کنید که یک کسی مثلا اسم محسنیه رو گذاشته یا یک کسانی دیگری ایام هجوم به بیت حضرت زهرا ولی خب چون شاخص و کسی که این وسط به شهادت رسیده در چنین روزهایی حضرت محسن سلام الله علیه هست به این عنوان مطرح شده پس خلق نیست این که میگن درست میکنید کسی چیزی رو درست نکرده مثل این مونه که فرض کنید شما از 12 بهمن تا 22 بهمن اتفاقاتی افتاده منجر به پیروزی انقلاب اسلامی شده حالا یک اتفاقی رخ داده است بعداً مثلا ما اسم این رو بذاریم دهه فجر ما دهه فجر رو که خلق نکردیم ما آمدیم روی اون اتفاقی که افتاده است یک نام گذاشتیم اولا این انقدری که ایشون میگن ببینید ما انقدر که واحد شمارش کتاب که نیست که بالاخره کتاب فصولی دارد سطوری دارد مطالبی دارد خب بیان بگین که در این کتاب چه حشو و زوائدی وجود داره سر اینکه آقا عزای حضرت محسن به راه انداختن خب عزای حضرت محسن به راه انداختن تو چه سنه آقا یک بچه‌ای که به دنیا نیامده اینقدر حرف داره عجب خب اگر اینجوری باشه بگو یک 6 ماهه یک بچه شیرخواره که نه حرفی زده بوده نه به راه افتاده بوده به نام علی اصغر امام حسین پس اینقدر حرف نداره اینقدر که بچه 6 ماهه سال استغفار گرفتن مردن این ملاک یعنی چون حضرت محسن اصلا تو نفهمیدی اصل قصه رو که حضرت محسن نماد مظلومیت دین و نماد مظلومیت قرآن و نماد مظلومیت امیرالمومنین راجب بچه های اهل بیت گاهی موقع بی خودی اظهار نظر میکنن خب عزیز من آخه این چه حرفیه که مثلا فرض کنید به عنوان مثال کسی اظهار نظر بکنه که برای حضرت محسن برای چی مثلا کتاب بنویسیم هنوز بچه‌ای که به دنیا نیومده برای چی کتاب براش نوشته بشه بچه های اهل بیت خیلی فرق میکنن با دیگران شما برای چی حضرت علی اصغر رو باب الحوائج میدونی میشینی حاجت زمین اگه کسی بخواد با اون عقل کوچولوی خودش چیز بکنه میگه علی اصغر مگه چه مقاماتی تو این دنیا برای خودش کسب کرده که انقدر مقام داشته باشه
یه بچه قنداقی که هنوز زندگی نکرده که مقام برای خودش کسب کرده باشه، اونو عملی انجام نداده که. اگه آدم بخواد همینجوری حرف بزنه دهنشو باز کنه اینجوری میتونه بگه دیگه. بلکه خب قرآن رو شما ببینید، حضرت عیسی وقتی به دنیا اومد، نه 6 ماهگی ها، وقتی به دنیا اومد قال انی عبدالله آتانی الکتاب و جعلنی نبیا، گفت من عبد خدا هستم که خدا به من کتاب داده و منو پیغمبر قرار داده. نه میخوام بپرسم، جسارت به مقدسات اهل سنت حرام شرعی است، باش برخورد میشه؟ قبول. جسارت به مقدسات شیعه چطور؟ من میخوام از این استاد دانشگاه سوال کنم، یه انسانم، یه مسلمونم، یه شیعه‌ام، یه روحانیم، یه ایرانیم، یه سیدم، مبلغ مکتب تشیعم، میخوام سوال کنم، بگم این جمله که شما فرمودید محسنی که هنوز به دنیا نیامده، این جمله یعنی چی؟ معنا کن، برای من نمیفهمم، من بی سوادم، شما استاد دانشگاهی، مال من معنا کن. محسنی که هنوز به دنیا نیامده یه کتاب نوشتن، اینقدر فهمیدی چه غلطی کردی؟ فهمیدی جگر امام زمان با این جسارت به مقدس ترین مقدس مکتب تشیع قدیر جریح دار کردی؟ از امام زمان عذرخواهی کن، از فاطمه زهرا عذرخواهی کن. یه جلد ننوشتن، 1000 جلد کتاب بنویسن نمیتونن شرح کنن این جمله را. کتاب معرفی میکنن، بگرد بجور پیدا کن بخره، که میلیون هم هست. کان قال الصادق علیه السلام کان سبب وفاتها ان قنفذ مولا فلان. ما هم میگیم فلان، اسم میاریم، فلان همونی بود که امام صادق میدونست، ما نمیدونیم کی بوده، ما نبودیم که اونجا. کان سبب وفاتها ان قنفذ مولا، پسر عموی فلانی، لکزها به نعل السیف فاسقطت محسنا. میگه مادر ما او وقتی مرد که از فشار در و از ضربه قلاب شمشیر و از تازیانه محسن را سخت کرد. محسن به دنیا نیامده یعنی چی حرف؟ چرا نمیفهمم یعنی چی؟ ما کفایه را فهمیدیم یعنی چی؟ حاشیه ناین، حاشیه یک کمپانی بر کفایه را فهمیدیم یعنی چی؟ این جمله نمیفهمیم یعنی چی؟ یعنی چی؟ یه جلد نوشتم اینقدر، مال فاطمه زهرا ننوشتن؟ تو دیده ای؟ میدونی چند صد جلد کتاب مال فاطمه نوشتن؟ میدونی فاطمه کسیست که امام صادق فرمود صحیفه مادرم زهرا 3 برابر قرآنه؟ محسن 10 روز. اما یه ایرادم با کسب اجازه از بزرگان و علما عرض میکنیم، به عنوان یه طلبه کوچک یه عرائضی هم ما داریم، یه نقدی هم به علما داریم. این آقا قبلا راجع به حضرت محسن هم حرف زده بود که برمی‌دارید کتاب می‌نویسید برای یه بچه چند ماهه که سقط شده است، این دیگه کتاب نوشتن داره. مسخره کرده بود حضرت محسن ابن علی علیه السلام را. چی برمی‌دارید می‌نویسید در مورد یه بچه سقط شده؟ علما همشون موضع نگرفتن. اگر همان روز زده بودن تو دهن این آقا وقتی علیه عزاداران امام حسین سخن میگفت، وقتی علیه حضرت محسن ابن علی سخن میگفت، امروز کار به جایی نمیرسید برود در مرکز حوزه علمیه کشور بلکه دنیا اراجیف به هم ببافد. اون زمان جلوشو نگرفتن. حالا اومده سو عرضم به حضورتون که این حرفا رو میزنه و بعضی از علما اعتراض کردن. این اعتراض رو باید اون وقت میکردید، بهش اجازه نمیدادید دهنش رو باز کنه، هر چیزی از دهانش میخواد خارج بشد که امروز به جان خودتون بیفته. این هم اعتراض من طلبه است. وقتی افراد علیه دین و قرآن و اسلام و اهل بیت سخن میگن، اونجا باید جلوشون رو گرفت. اگر جلوشون رو نگرفتید با پشتوانه هایی که دارن، یه روز میان سراغ خودتون، میان سراغ اصل و ریشه حوزه، میان سراغ اصل دین، میان سراغ فقه، همه چیز رو به باد مسخره میگیرن. شما برای حضرت زهرا سلام الله علیها کل کتابایی که چاپ کردید به این قطر نمیرسه، چجوری برای حضرت محسن این با این قطر کتاب داره آوردی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما می‌خواستیم در مورد
صحبتی که آقای رنگپور اسقدی در مورد کتابایی که در مورد حضرت زهرا چاپ شده رو به شما نمایش بدیم. ایشون گفتن که این کتابی که در حضرت محسن چاپ شده و قطرش انقدر هست، کتابایی که در مورد حضرت زهرا چاپ شده به این قطر نمیرسه. حالا میخوایم با هم ببینیم آیا واقعا کتابایی که در مورد حضرت زهرا چاپ شده به این اندازه نمیرسه؟ این کتاب عوالم العلوم و المعارف و الاحوال من آیات و الاخبار و الاقوال در مورد حضرت زهرا سلام الله علیها است که 2 جلد چاپ شده. فاطمه در آینه کتاب نوشته اسماعیل انصاری. فاطمه و الخلافه نوشته شیخ محمد رضا نعمانی. رنج‌های حضرت زهرا نوشته علامه سید جعفر مرتضی عاملی. این کتاب هم برای حضرت زهرا چاپ شده تحت عنوان مقالة الفاطمیه نوشته موسی بن طاووس، سید احمد ابن موسی بن طاووس. این کتاب هم ناسخ التواریخ هست، در مورد حضرت زهرا چاپ شده. این هم بذارید روی کتاب. این هم کتاب کلبه احزان نوشته شیخ عباس قمی. این هم کتاب بضعة المصطفى نوشته سید مرتضی رضوی. این هم کتاب حدیث واقعه یا در مدینه چه گذشت. این در احوالات حضرت زهرا سلام الله علیها است. ظلامت و زهرا فی النصوص و الآثار نوشته علی احمدی میانجی. کتاب مهنت فاطمه بعد وفات رسول الله نوشته شیخ عبدالله ناصر. این هم کتاب فاطمه و زهرا از قبل از تولد تا بعد از شهادت. این هم خصائص الفاطمیه ویژگی از زهرا نوشته محمد جویباری. این هم کتاب شهادت مادرم زهرا افسانه نیست. این هم در آستان فاطمه اما دخترم فاطمه. این هم مناقب و مصائب حضرت زهراست. این هم فاطمه و فاطمیه صحبت‌های آیت الله فاضل لنکرانیه. این هم دفاع از حریم ولایت. این هم حماسه بی‌نظیر در کنار بستر حضرت زهرا نوشته محمد حسین بروجردی. این هم در آستان فاطمه عمر مادرم، تاریخ دلیل ولادت تا ازدواج و شهادت حضرت. آتش به خانه وحی، بیعت به چه قیمت نوشته سید محمد حسین سجاد. این هم کتاب انگلیسی است که در مورد حضرت زهرا چاپ شده. این هم بذارید توی کتاب ها. چند تا کتابچه هم داریم. این فاطمه هست که سخن میگوید. این هم بذارید اون بالا. این هم پرتوگ از بزرگواری حضرت زهرا. اینا کتابایی بود که ما تو این کتابخونه کوچیکمون داشتیم در مورد حضرت زهرا. که نگاه میکنید قطر کتاب ها تا چه حدی است و این هم کتابی که ایشون میدید. واقعا جای تأسف داره که ایشون بدون هیچ تحقیقی، بدون هیچ استدلال محکمی، با تمسخر خاص این ایام رو زیر سوال میبرن. ما برای حضرت زهرا سلام الله علیها کل کتابایی که چاپ کردید به این قطر نمیرسه. چجوری برای حضرت محسن این با این قطر کتاب داره آوردی؟ آقای ازغدی چی استادیم؟ Adun inhebdunis ana stonian majaz yang sekonstan zo kintes qabul base چیارمن لفیگنان چیه فیگنان کنتی خوشی اما فیق بدو نشچه میدونه تصور سے لرزتا ہے میرا دل جو لوگ مسلمان تھے سب ہو گئے باطل نام ان کے تبرئے میں کیا کرتا ہوں شامل محسن کے بھی قاتل ہیں وہ زہرا کے بھی قاتل حشر تلک میں تو کہوں گا